سلام امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز با هم سومین نوع دفترچه پس‌انداز رو بررسی میکنیم که محبوب ترینش بین دانشجوها و افراد کم درآمده، چون برای سال 2024 نرخ بهره‌اش نزدیک 5% دو سال و سال 2023 حدود 6.1% بوده که بیشترین نرخ بهره رو بین سایر دفترچه‌های پس‌انداز داره. سقفش 10,000 برای امسال، در حالی که سال قبل 2023 سقفش 7,000 بوده و این سقف رو دولت تعیین میکنه، نرخ بهره هم دولت تعیین میکنه. این دفترچه پس اندازم مثل دو دفترچه قبلی نرخ مالیاتش صفره، یعنی شما برای داشتن این نوع پس انداز و پولی که از بهرش به دست میارید، سودی که سالانه محاسبه میشه و به حسابتون اضافه میشه، پولی به دولت پرداخت نمی کنید. ولی برای داشتن شرایط مالیاتی خاصی مد نظره. با هم بررسیش میکنیم. خب، همونطور که میبینید اسمش دفترچه پس‌انداز محبوبه که اگه درآمد کمی دارید و میخواید پس‌انداز داشته باشید میتونید این دفترچه رو داشته باشید. نرخ بهره‌اش خیلی قابل توجهه. پس‌اندازتون در خطر نیست، ریسکی نداره و مالیاتی هم بابتش پرداخت نمی‌کنید. حالا کی میتونه این دفترچه رو داشته باشه؟ این دفترچه میشه توی هر بانکی که LEP رو باز میکنه، LOP رو باز میکنه، شما درخواست باز کردنش رو بدید. شرطش اینه که 18 سالتون شده باشه و برای یه دونه انجمنم این حساب رو باز نمیکنن. حتما باید فرد حقیقی باشید و همچنین برای 2 فرد توی خانواده باز میشه، ولی حق باز کردن برای بچه‌شون رو ندارن. بیشتر از 2 فرد توی خانواده نمیتونن LOP رو باز کنن و تحت حمایت قانونی نماینده‌تون، ولیتون میتونه LOP رو برای شما باز کنه اگه 18 سالتون نشده باشه یا قیم داشته باشید. ولی خب بالا گفته 18 سال، اون که قیم داشتن بعد 18 سال رو شاید شرایط خاصی باشه. من نمیتونم تصورش کنم افراد بالای 18 سالم قیم داشته باشن. ولی خب باید درآمد داشته باشید، کم باشه و پرداخت مالیاتیتون رو انجام داده باشید، چون وقتی که بازش میکنید اینا دفترچه رو، بانک ازتون مالیاتی که برای سال قبل پرداخت شده رو میخواد و شرایط مالیاتیش شما باید در فرانسه اقامت داشته باشید و مالیاتتون رو اعلام کرده باشید تا بتونید LOP رو باز کنید و درآمدتون باید واجب شرایط باشید که سقف درآمد رو اینجا میتونید ببینید. هر سال جداگونه تعیین میشه میزان درآمدی که باید پرداخت بشه. اگه توی متروپول هستید شرایط اینجوریه که سقف درآمدتون اگه 1 نفرید باید توی سال از 22,419 بیشتر نشده باشه، وگرنه 2 سال بهتون اجازه میدن که دفترچه رو داشته باشید. اگه 2 سال همچنان درآمدتون بیشتر از این مقدار بود ازتون بانک میخواد که دفترچه رو ببندید. اگه آن اتخمق باشه، یعنی کشور دیگه ای باشه، خارج از کشور باشه، مقداری که توی این 3 نقطه، این 3 کشور که جزء فرانسه هم محسوب میشه هست 26,000، توی این دوتای دیگه 27 و 41,000. از این مقدار بیشتر باشه برای 1 نفر، اون موقع شما باید تعداد سهم خانواده‌تون اگه بیشتر از این مقدار باشه، اگه 1 نفرید
اون موقع نمیتونید دیگه بعد از 2 سال این دفترچه رو همچنان نگهداری کنید. چیزی که این قسمت هم گفته، هنگامی که درآمدتون در 1 سال از این سقف بیشتر بره، درآمد مالیاتی مرجع در سال بعد اگه کمتر باشه میتونید LOP رو یعنی همچنان داشته باشید. در غیر این صورت بعد سال دوم ازتون میخوان که ببندیدش. آیا امکان باز شدن چند تا LOP هست یا نه؟ همونطور که مثل 2 حالت قبل این امکان وجود نداره. همونطور که گفتم اگه یک فوایه فیسکال دارید، یعنی یه دونه مالیات برای خانواده پرداخت میشه، اون موقع همسرتون یا شریک پک ازدواج سفیدتون میتونه LOP رو داشته باشه ایشون هم، ولی توجه داشته باشید که فرزنداتون نمیتونن دیگه داشته باشن. نهایتا 2 تا LOP رو میتونید توی هر خانواده داشته باشید. و اگر درآمد مالیاتی مرجعتون رو به نادرستی اعلام کرده باشید و بانک مطلع بشه، میتونه LOP شما رو ببنده و مبلغی که توی LOP پسنداز کردید رو به حساب دیگه‌تون که حساب نرمالتونه یا حسابی که معلقه پرداخت کنه. مبلغ حداقلی که میتونید روی LOPتون بذارید چقدره؟ مبلغ حداقل اینجا نوشته شده که حداقل 30 یورو مینیمم باید توی حسابتون باشه و هر بار هم میخواید پولی بفرستید به حسابتون حداقل باید 10 یورو به واریز به حساب داشته باشید و میتونید به صورت نقدی، چک یا حواله این کار رو انجام بدید. اگه هم تحت سرپرستی قیم قانونیتون هستید، ایشون میتونن این پرداخت رو انجام بدن. چجوری میشه پول به LOP فرستاد یا ازش برداشت کرد؟ از طریق چک، پرداخت نقدی یا از طریق ارسال به حساب جاریتون، واریز به حساب جاریتون میتونید این کار رو انجام بدید و از 1 جولای 2023 مثل حالت قبلی که بررسی کردیم توی این نوع پسنداز هم از حساب جاری در یه بانکی به غیر از بانکی که حساب LOP رو دارید هم میتونید به LOPتون پول پرداخت کنید. سوال بعدی که سرویس پوبلیک بهش پاسخ داده، مینیموم مقداری که میتونید پسنداز بکنید چقدر؟ ماکسیمومش ببخشید. برای امسال از سقف 10,000 نباید بیشتر بشه. ممکنه اگه سودتون بیشتر از، یعنی بعد اینکه شما 10,000 پسنداز دارید، اگه 31 دسامبر سود پول اومد به حسابتون، اگه این از این مقدار بیشتر شد هم مشکلی نداره. مثلا گفته اگه 9,850 دارید و سودی که به حسابتون تعلق میگیره 1,800 یورو برای 1 سال، اگه موجودی شما مبلغ 10,003 یعنی جمع اون دوتا شد هم نمیتونید پرداختی صورت بگیرید، ولی خب مشکلی نیست اگه از اون مقدار هم از مقدار 10,000 بیشتر شد. ولی گفته اگه سود دریافت نکردید مشکلی نیست، 150 رو خودتون به حساب بریزید که بشه 10,000.
آیا پرداخت دوره اجباری وجود داره؟ خیر، هیچ گونه پرداختی وجود نداره، ولی باید این نکته رو رعایت کنید که حداقل اگه پولی به حسابتون پرداخت میشه حداقل مقدارش 10 یورو باشه. آیا میتونید پولی رو برداشت کنید از LOP؟ بله، شما میتونید آزادانه هر مقداری که خواستید رو برداشت کنید، ولی خب نباید حسابتون منفی بشه. برداشت از LOP میتونه به صورت کارت، برداشت نقدی یا هر نوع برداشت دیگه صورت بگیره، یا قیمتون میتونه این برداشت رو انجام بده. حق‌الزحمه LOP یعنی نرخ بهره LOP چیه؟ برای امسال 2024 نرخ بهرهش 5%. الان با هم نرخ بهره های سالهای قبلم بررسی میکنیم. سودش چجوری محاسبه میشه؟ مثل حالت قبل 1.16 هر ماه محاسبه میشه و این حالت هم فکر کنم قبلا توضیح دادم، لازم به دوباره توضیحش نیست. فقط این رو هم در نظر بگیرید که نرخ بهره، شما مقدار سودی رو که دریافت میکنید 1 ژانویه هر سال میتونید برداشت کنید، یعنی قبل اون به حسابتون اضافه نمیشه و 31 این مبلغ به حساب پرداخت میشه. نرخ سالهای قبلم ببینید، 31 جولای 6% بوده برای 2023، در حالی که 31 ژانویه 4.6 بوده، ولی خب سالهای قبل تقریبا کم بوده. در حد مثلا 2022 خیلی از لیگ A و LDDS هم کمتر بوده این مبلغ. آیا باید مالیاتی پرداخت بشه؟ همونطور که گفتیم نه، هیچگونه مالیاتی نداره و معاف از مالیات بیمه اجتماعی و درآمد بر مالیاته. آیا کسی میتونه توقیفش کنه؟ بله، میتونه شخص ثالث توقیفش کنه. اگه شما مبلغی رو از کسی گرفته باشید و این فرد ازتون شکایت کنه، دادگاه میتونه مبلغی که توی این حساب دارید رو توقیف کنه و آره، اون شخص میتونه پولش رو از شما بخواد. آیا امکان LOP به مؤسسه بانکی دیگه‌ای وجود داره؟ شما میتونید LOP خودتون رو به بانک‌های دیگه که اونا هم LOP دارن، یعنی قابلیت باز کردن حساب LOP رو دارن، منتقل بکنید. ولی باید تا آخر ماه منتظر بمونید، بعد سود محاسبه میشه و بعد برای ماه آینده میتونید این مبلغ رو به LOP حساب بعدیتون بفرستید. چقدر باید این حساب باز باشه؟ مدت زمان تحمیلی وجود نداره. مثلا بعضی از حساب‌ها هستن که بعداً بررسیشون میکنیم، حساب مسکن شما باید پولتون رو حداقل 2 سال توی اون حساب دست نزنید، ولی این حالت برای LOP وجود نداره. مجبور نیستید که کل پولتون رو اگه لازم داشتید میتونید برداشت کنید، ولی خب شرایط رو باید داشته باشید. یعنی اگه درآمد شما برای سال قبل، 2 سال قبل، یعنی سال NMN های یک، یعنی الان 2024 2022 بیشتر باشه از اون سقفی که اینا اعلام کردن اون بالا، به طور خودکار LOP رو از دست میدید. ولی اگه بعد همون سال NMN های دوباره کمتر باشه، از درآمدتون کمتر باشه، میتونید LOP تون رو داشته باشید. ولی اگه درآمدتون
در طی 2 سال متوالی بیشتر از حدی باشه که انتظار دارن به طور خودکار LOP بسته میشه. و همچنین یک نکته هست اینجا که گفته که نباید حسابتون غیر فعال بمونه وگرنه بسته میشه. سعی کنید جابجایی پول تو حساب رو داشته باشید. خب حالا اگه بخواید ببندید آیا امکانش هست یا نه؟ شما میتونید از بانکتون بخواید که LOP رو ببنده. قرارداد LOP شما توسط بانکتون دنبال میشه و همچنین بانک میتونه تصمیم به بستنش بکنه اگه شما چند تا LOP داشته باشید یا شما شرایط بهره‌مندی از LOPتون رو از دست بدید، مثل حالتی که گفتیم 2 سال پشت سر هم درآمدتون بالا بشه، یا برای بیشتر از 5 سال LOPتون تغییری نکنه، یعنی نواریزی داشته باشی نبرداشتی و هیچگونه تغییری توش صورت نگرفته باشه و آخرین شرطش متاسفانه فوت فرد هست که LOPش بسته میشه. امیدوارم که اطلاعات مفیدی براتون بوده باشه. به نظر من اگه شرایطشو دارید بهترین نوع پس‌اندازه ازش استفاده کنید و روز خوبی رو براتون آرزو میکنم.